سلام، چطورین؟ امیدوارم حالتون خیلی خوب باشه. من کیمیام و قرار امروز بهتون آموزش بدم چجوری اگر کیمچی داشته باشیم میتونیم یک کیمچی بوگونباپ فوق‌العاده خوشمزه درست کنیم. خب از رویا بیایم بیرون. اول بذارین درباره کیمچی یکم بهتون بگم، پس با من همراه باشین. وایسا نه قبل از اینکه بریم توی ویدیو، اول یادت نره که حتما اگر داری از طریق یوتیوب پیج من رو دنبال میکنی سابسکرایب کنی، لایک کنی و برام کامنت بذاری و حتما اگر از طریق اینستاگرام داری این ویدیو رو میبینی سیوش کنی، با دوستات شیرش کنی، حتما برام کامنت بذاری و نظرتو بگی و لایکش کنی. حالا بریم ادامه ویدیو. قطعا اگر حتی کی دراما یا کی پاپ رو دنبال نمی کنید حتما اسم کیمچی به گوشتون خورده. کیمچی در واقع یه سوپرفود متعلق به کره جنوبیه که کل دنیا به کره جنوبی میشناسن کیمچی رو. کیمچی انواع مختلفی داره و برخلاف چیزی که ما فکر میکنیم که فقط کیمچی یه نوع در واقع ترشی درست شده از کاهوه که بعد تخمیر میشه و طعمای متفاوتی ممکنه در طول این دوره پیدا کنه، سخت در اشتباهین. کیمچی انواع و اقسام مختلف داره و تازه فکر کنم شوکه بشید اگر بدونید که اون کیمچی که قدیما درست میکردن در واقع از تروب بوده. ولی خب امروز کیمچی نرمالی که همه میشناسن درست شده با کاهوه. گفتم کیمچی انواع و اقسام مختلف داره، از کیمچی کاهو گرفته تا کیمچی پیازچه، کیمچی انواع تروب که خودشون به انواع مختلف دیگه تقسیم میشن. ولی تقریبا میشه گفت چیزی که ما امروزه به اسم کیمچی میخوریمش خیلی شبیه چیزیه که توی کتابای تاریخ یا توی مستنداتی که از گذشته به جای مونده به عنوان کیمچی به ما معرفی میکنن. کیمچی نرمالی که ما این روزا به اسم کیمچی میشناسیمش در واقع تشکیل شده از یک کاهو که اون کاهو رو برای چند ساعت میخوابونن توی ترکیب آب و نمک، یعنی لایه های کاهو رو برگش رو آروم جدا میکنن بدون اینکه از بدنه اصلیش و در واقع مغزش جدا بشه و بینش نمک دریایی میپاشن و میذارن چند ساعت بمونه تا خوب آبای اضافهش خارج بشه. البته نگران نباشین، اون میزان نمک قرار نیست شورش کنه چون بعدش چندین بار آب کشی میشه. بعد از اینکه چند ساعت گذشت یک مخلوطی از سبزیجات مختلف، ادویه‌های مختلف رو بهش میزنن و بعد توی بسته‌بندی‌های خاص نگهداری کیمچی نگهداریش میکنن که معمولا همین بسته‌بندی‌های پلاستیکی یا در واقع شیشه‌ایه که ما هممون توی خونه هامون داریم و توش ترشیامون رو نگه میداریم. خیلی کار آسونی نیست، خیلی ساده شاید به نظر بیاد در طول توضیح دادن، اما کار زمانبریه و برای همینه که اعضای خانواده جمع میشن و این کار با همدیگه انجام میدن. جدای از اینا خیلی جالبه بدونین کیمچی خودش یه طرف، کیمچی درست کردن خودش یه طرف دیگه، چون یه فستیوال خیلی خفن داره به اسم کیمجانگ که در واقع در طی اون فستیوال شما میتونید همراه با خانواده‌تون به صورت خانوادگی یا جداگونه با کلی افراد مشتاق دیگه برای درست کردن کیمچی اونجا کیمچی درست کنین. البته این اتفاق تقریبا اواخر پاییز و اوایل زمستون هر سال اتفاق میفته. خیلی جشنواره باحالیه، توش کلی کاهوهای در واقع آماده شده هست که شما میتونید مواد بهش بزنید، همراه خودتون ببرین. حتی بعضی جاها بهتون آموزش میدن که چجوری میتونید با کیمچیتون غذاهای مختلف درست کنید. درست مثل من که امروز میخوام بهتون یاد بدم چجوری کیمچی بوگونباپ درست کنیم. پس بزن بریم که میخوام بهت یاد بدم چجوری درستش کنیم. میتونم این اطمینان رو بهتون بدم که اگر کیمچی توی خونه داشته باشین تمام مواد دیگه‌ای که قراره این غذای خوشمزه کره‌ای رو برامون به وجود بیارن همش یا در دسترسه یا تو خونتون موجوده. مثلا مواد خاصش پروتئین که میتونید از گوشت‌های مختلف استفاده کنید، از کالباس استفاده کنید، از سوسیس استفاده کنید که حالا من این بار از سوسیس گیاهی استفاده کردم که افراد بیشتری بتونن از این غذا استفاده کنن و از این دستور لذت ببرن. در کنار اون به برنج پخته شده نیاز داریم که برنج سفید پخته شده که اگر به روش در واقع بدون آب کشی که برنج دون بشه تهیه بشه، در واقع به روش کره‌ای یا اصطلاحاً به شفته شده تهیه بشه خیلی بهتره. برنج کته. بعدش میریم سراغ تره فرنگی و بعد از تره فرنگی هم یه سری ادویه‌جات اضافه میکنیم مثل سویا سس، شکر، حتی کمی فلفل.
البته همه اینا بستگی داره به مزه کیمچیتون. برای این غذا ما نیاز به کیمچی ترش داریم، نه کیمچی که تازه تهیه شده باشه، چون کیمچی که تازه تهیه شده باشه خیلی مزه ترش نداره، بیشتر به سمت شیرینی و تندی میره به خاطر ادویه هایی که بهش زدن. ما به کیمچی نیاز داریم که یک مقدار فرایند تخمیرش گذشته باشه و دیگه طعم ترش گرفته. این کیمچی برای غذای کیمچی بوگونباب فوق العاده است. انقدر از این غذای خوشمزه صحبت کردم که خودم دهنم آب افتاده و داره دلم تاپ تاپ میکنه که سریعتر برم براتون آمادش کنم و خودم بخورمش. فقط اینو بهتون بگم که این ادویه هایی که من بهتون گفتم مثل شکر، سویا سس یا حتی یکم آبی که اضافه میکنیم ما توی غذا، همه و همش بستگی به مزه کیمچیتون داره. مثلا اگر کیمچیتون رو مزه میکنید و میبینید به اندازه کافی تند هست، دیگه نیازی نیست بهش انواع سس یا انواع فلفلا رو اضافه کنیم. ولی من غذامو یکم تند دوست دارم، پس توی کیمچی بوگونباپم هم اضافهش میکنم. یا مثلا اگر میبینید مزه خود کیمچیتون یک مقدار به سمت شوری میره یا اندازه نمکی که داره براتون کاملا اوکیه، پس اصلا نیازی نیست که خیلی سویا سس اضافه کنید. یا اینکه میتونید مزه در واقع شوری غذا رو با میزان آبی که اضافه میکنید یا کمتر کردن میزان سویا سستون در واقع متعادلش کنید. همچنین میزان شکر، فکر نکنید چون شکر بهش اضافه میکنیم قرار مزه شیرینی در نهایت داشته باشه. نه، در واقع شکر مزه کیمچی رو کاملا متعادل میکنه. جای اینکه توضیح بدم که چجوری باید مواد با هم قاطی کنیم، بذارین نحوه ترکیب شدن مواد با هم دیگر رو اینجوری ببینیم. بزن بریم. وایسا ببینم. بعد از این همه توضیح و این همه فکت زدن هنوز نه سابسکرایب کردی، نه فالو کردی، نه شیرش کردی، نه کامنت گذاشتی، نه لایک. اشکال نداره، انجامش بده، میریم غذا رو درست کنیم. این بوگونباپ رو درست کردم، در واقع کیمچی بوگونباپ. این زیریش رو فقط گذاشتم توی در واقع ترکیب برنج و کیمچی رو گذاشتم توی یه ظرف، برش کردم گذاشتم توی این بشقاب که یکم خوشگل‌تر بشه. و باید اعتراف کنم که اینا هیچ در واقع تأثیری بودن نبودنشون نداره، اصلا با این خورده نمیشه، فقط برای قشنگیه و در نهایت باید با این بخوریم. حالا چه جوری؟ خیلی سخته. در ابتدا میاین تخم مرغتون رو که حتما باید سرخ کرده باشه، ولی خب میزان سرخ کردنش دیگه به خودتون بستگی داره، رو اینجوری تیکش میکنیم، جداش میکنیم با یه قسمت از این ترکیب برنجمون. خیلی
بزرگ شد، ولی خب مهم نیست. اگر این جدا شد من اسمم میذارم کیمیا. خب جدا شد. ولی لقمه اینو بخورم. این ترکیب خداست. خیلی خوشمزه است. من یه بار دیگه کیمچی بوگونباب خوردم و واقعا طعم همون دفر میده. اما بهتون بگم که این غذا اولا ما به شکر اضافه کردیم. شاید فکر کنید که وای خیلی شیرین میشه و اینا. اصلا شکر فقط برای اینه که شما اندازه در واقع اون ترشی، شیرینی، شوری که توی خود کیمچی وجود داره رو کاملا ملایمش کنید، کاملا یه دستش کنید. و اینکه میزان سویا سوسی که میزنین بستگی داره که به خود کیمچیتون چقدر شور باشه، چقدر طعم شوری بده. و اگر که میبینین که یکم دوست دارین کم نمکتر باشه یا هر چی، یا میزان سویا سستون رو کم کنید ولی اصلا حذفش نکنید. خب این کیمچی بوگونباپمون بود و امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین. امیدوارم خیلی این ویدیو رو دوست داشته باشین. اگر غذای دیگه ای مد نظرتونه بهم بگین، اگه بلد باشم براتون درست میکنم. من دیگه برم به غذام برسم. خداحافظ.